سازمان امنیت داخلی آلمان روز یک شنبه در بیانیه‌ای از ایرانیان مخالف جمهوری اسلامی در آلمان خواست جوانب احتیاط را در انتشار عکس و فیلم معترضان رعایت کنند. توماس هالدنوانگ رئیس سازمان امنیت داخلی آلمان گفت بیش از 200 هزار ایرانی تبار در آلمان زندگی می‌کنند که بیشترشون با جمهوری اسلامی مخالفند. طی سال‌های اخیر مشخص شده که جمهوری اسلامی عواملی رو برای شناسایی منتقدان و مخالفانش به کار گرفته. آقای هالدن به ایرانیان مقیم آلمان که قصد سفر به ایران رو دارن هشدار داد که سفر میتونه براشون عواقب جدی در پی داشته باشه. این مقام امنیتی با اشاره به گروگانگیری های صورت گرفته در ایران گفت سالهاست مشخص شده که اعضای نهادهای حکومتی ایران علاقه به تحقیق درباره افراد منتقد جمهوری اسلامی دارند. این افراد شناسایی میشن و در صورت سفر به ایران با عواقب جدی مواجه خواهند شد. رئیس سازمان اطلاعات داخلی آلمان همچنین در ارتباط با فعالیت مخالفان جمهوری اسلامی در شبکه‌های اجتماعی از اونها خواست محتاط باشند. آقای هالدن به تظاهرات بزرگ همبستگی 80 هزار ایرانی در برلین اشاره کرد و گفت مقامات امنیتی آلمان پی بردند که سرویس های وابسته به حکومت ایران به هویت افراد شرکت کننده در تظاهرات علاقمند بودند و از اونها فیلم و عکس می گرفتند. او گفت انتشار عکس در شبکه های اجتماعی کار شناسایی را برای حکومت ایران راحت تر می کند. هشدار رئیس سازمان امنیت داخلی آلمان به ایرانیان مقیم این کشور در حالیه که جمهوری اسلامی پیشتر آلمان رو به اظهارات مداخله جویانه، مواضع تحریک‌آمیز و رفتارهای غیر دیپلماتیک در پی حمایت از معترضان داخل ایران متهم کرده بود. سارا دماوندان، صدای آمریکا، هانوفر.